بریم که جذاب‌ترین و خوشمزه‌ترین تیرامیسو ناپلونی رو بهتون یاد بدم. برای درست کردن ناپلونی تیرامیسو نیاز داریم به یک کرم نارگیله خیلی خوشمزه. من برای این تیرامیسو از کرم نارگیل استفاده میکنم چون احساس میکنم همخونی داره و خیلی طعمش جذاب‌تر میکنه. برای درست کردن این کرم نیاز داریم به پنیر ماسکارپونه که کاملا بدون نمک هست، خامه قنادی. حالا من اینجا خامه زده شده از قبل داشتم که فریز کرده بودم، همین رو برمی‌دارم و از همین استفاده میکنم. نیاز به فرمگیری عالی ندارم. مورد بعدی نیاز دارم به پودر نارگیل چرب و مورد بعدی هم شکلات سفید که کاملا ذوب کردم. یه مقداری سفت شدن دوباره بذارم داخل مایکروفر که یه مقدار دیگه نرم بشه. و مورد آخر هم که بادوم پرک که من داخل فرگوش و یه مقدار توستش کردم و برای همین تغییر رنگ داده. وقتی توست میکنه یه مقدار خوشمزه‌تر میشه و رو طعمش خیلی تاثیر میذاره. برای شروع کار نیازه که بادومای پرکی رست شده با نارگیلمون رو داخل غذاساز بزنیم تا کاملا پودر بشه و کاملا یک دست پودر نارگیل. اینا رو با غذاساز یه مقدار میزنم تا کاملا یک دست بشه و دونه هاش ریز بشه. باز میکنم یه چک میکنم، اگر نیاز داشت دوباره با غذاساز میزنم. اگه بودادش کنین همینقدر تغییر رنگ میده. اگرم که بادوم زمینیاتون رو پرک بادوماتون رو بوداده نکنی رنگش اینجا کاملا سفیده. خب بادوم پرک و نارگیلمون که خوب با هم زدیم و کاملا پودر یک دست شد میذاریمش کنار. تو مرحله بعد خامه قنادیمون رو داخل کاسه میزنم، یه مقدار با همزن میزنم تا بافتش یک دست بشه و یه مقدار سبک بشه، با همزن برقی میزنم و بعد پنیر ماسکارپونه رو بهش اضافه میکنم. یه مقدار که خاممون رو زدیم پنیر ماسکارپونه همدم‌محیط رو هم بهش اضافه میکنیم. خب بچه‌ها یه مقدار که با همزن زدم با لیسک هم زیر رو میکنم تا مطمئن شم خوب هم خورده. اگر نیاز داشت بازم با همزن برقی میزنم تا خیلی خوب و عالی یک دست بشه و تمام قسمت های پنیر ماسکارپونه با خامه یک دست بشه. حالا من اینجا داخل رسیپیم شکلات سفید هم داشتم. کاملا میذارم داخل مایکروفر 20 تا 30 ثانیه تا بماری بشه. بعد بذارم وقتی بماری شد تو دمای محیط تا کاملا خنک بشه و بعد به کرم پنیریم اضافهش کنم. برای اینکه خیالم راحت شه قبل اینکه اینو کلش اضافه کنم داخل کرم یه مقدار کرم برمی‌دارم میریزم داخل شکلات هم میزنم هم دماکه شدم بعد شکلات رو بهش اضافه میکنم که یه موقع شکلات توی کرمم نبنده. یه مقدار کرم پنیر بهش اضافه میکنم خیلی خوب با قاشق هم میزنم کاملا یک دسته تون این کار انجام میدم تا شکلات نبنده. خب بچه حالا که یک دست شد الان اضافهش میکنم به داخل کرم پنیری. یه مقدار با لیسک زیر رو میکنم مخلوطش میکنم بعد با همزن برقی خوب میزنم تا کاملا شکلات داخل کرم پنیری مخلوط بشه. کرم پنیریم که آماده شد مخلوط نارگیل و بادوم رو بهش اضافه میکنم. خوب هم میزنم تا کاملا یک دست بشن. خب بچه ها کرم من آماده است. من اینو قیف میکنم تا بقیه کارم انجام شد داخل یخچال نگهداریش میکنم. میتونین تا چند روز داخل یخچال نگهداریش کنید 2-3 روز یا حتی فریزش کنید. ولی در حد 1-2 ساعت من میذارم یخچال تا طعم خوب بخورده هم بره و بقیه کارم هم انجام میدم. بچه برای ناپلئونیش ما از خمیره آماده هزاره استفاده میکنیم. حالا هر برندی که اوکی هستید. فقط 2 مدل هست، یه سری مخصوص شیرینیه و یه سری مخصوص شورینیه. ما برای کارمون از خمیر هزار مخصوص شیرینی استفاده میکنیم.
این خمیر توی فریزر نگهداری میشه و قبل از مصرف حتما توی دمای محیط توی یخچال 1-2 ساعت بذارید تا کاملا همدمای محیط بشه و بعد استفاده کنید. الان خمیر من همدمای محیط شده، من از جا در میارم. خب بچه خمیر رو به آرومی باز میکنیم. اگر خوب یخ زده باشه بخیلی راحت باز بشه. فکر میکنم برای من یه مقدار هنوز سرما داره. با آرومی باز میکنم تا ترک نخوره. خب بچه من به اندازه ظرفم و جایی که میخوام درستش کنم اندازه‌اشو زدم. شما حالا میخواد ظرفش مربع باشه، هر چند تا هسته طبق ظرفتون اندازه‌شو مشخص کنیم. من الان نیاز به 2 تا مستطیل 30x10 داشتم که کاملا اندازه‌اشو مشخص کردم و حالا الان میخوام ببرمش. حالا خمیرایی که به ابعاد مورد نظرم برش داده بودم رو بلند میکنم و داخل سینی فرم میچینم. این اطرافش رو دور نندازین، همه اینا رو هم بذارید بپزه. میخوایم پودرش کنیم و روی کیک ازش استفاده میکنیم. داخل فری که از قبل روی دمای 190-200 درجه گذاشتم میذارم بپزه. داغ شده کاملا فرم و اینکه حدودا تا جایی که روش کاملا طلایی بشه میذاریم بپزه. حدودا نیم ساعت 35 دقیقه 20 دقیقه طول میکشه. قبل اینکه توی فر بذارم با یه چاقو روشو خط خط میندازم تا خمیرم پف نکنه بیاد بالا. خب بچه خمیره ناپلئونمون پختش. نگاه کنین قشنگ زیر و روش یه رنگی کاملا قشنگ گرفت و این کنارهاش هم که من گذاشتم میخوام پودرش کنم و روی کار ازشون استفاده کنم. حالا بر اساس خواستتون میتونید 2 تا 3 لایه داشته باشین. من میرم جلو، اگر نیاز بود 3 لایه میذارم، اگر کافی بود تا 2 لایه هم کافیه. برای شروع یه لایه از نونم رو کف میذارم و اینجای کار با هر چیزی دلتون خواست بچه‌ها میتونیم مرطوبش کنیم. من میخوام با شیر نارگیل مرطوب کنم تا طعم و عطر بیشتری از نارگیل داشته باشم، ولی با شیر معمولی هم میتونید این کار رو انجام بدین. حالا شیر نسکافه، شیر قهوه، هر چیزی که داشتین و دوست داشتید با شیر یا شیر نارگیل مرطوب کنیم. اگر میتونستین داخل یه ظرف بزنید و کاملا مرطوبش کنید در بیارید خب خیلی بهتر میشه. چون من ندارم میتونم یه مقدار همین جوری بریزم داخل، ولی یه مقدار زیاد مرطوب کنید تا قشنگ نونتون مرطوب بشه. حالا از کرمم که آماده کردم روی نون ناپلئونی پایپ میکنم. با هر ابزاری که داشتین خیلی خوب کرمتون رو روی نون پخش کنید. کرمو که زدم لایه بعدی نونم میذارم روش و یه ذره فشار میدم که خوب بچسبه و دوباره با شیر نارگیل روشو کاملا مرطوب میکنم. بعد از اینکه خمیر ناپلئونمون رو دوباره مرطوبش کردم، حالا دوباره لایه بعدی از کرمم رو روش پایپ میکنم. و دوباره لایه بعدی خمیرمون رو روش قرار میدیم. بچه میتونید دو لایه درست کنید، میتونم 3 لایه درست کنید. من چون میخواستم 3 لایه باشه از 2 تا خمیر ناپلئونی استفاده کردم و حالا درست کردم. اگه خواستین 2 لایه باشه هیچ اشکالی نداره، میتونید تا نصف این قالب پر شه کاملش، نیازی تا ته و کامل پر بشه. دوباره همین روند تکرار میکنم، مرطوب میکنم، کرم میزنم و میرم سمت بالا. خب بچه تا اینجا کار دسر من آماده شد. برای تزیینش ما کلی این خورده ها داشتیم کنارها که استفاده نمیشد، گذاشتیم توی فر پخ. حالا با دست شروع میکنیم به پودر کردنش. کاملا همه قسمتش رو پودر میکنیم و با همین پودرهای ناپلئونی تزیینش میکنیم. تزیین معروف خود شیر ناپلئونی همینه. یا حتی دوست دارین تیره تر یا بیشتر از این نرم شه میتونین، خشک تر شه میتونین دوباره بذارین توی فر با دمای بالا تا سریع خشک‌تر از این که الان هست بشه. و با خورده های نون کاملا روش رو تزیین میکنم و خود این تزیین که تزیینات معروف شیر ناپلئونیه که کلا 2 تا دورش از خود نونش زده میشه.
خب بچه تیرامیسو ناپلونی ما آماده است. من میذارم داخل یخچال تا 5-6 ساعت یا حتی اکثر تا 1 روز داخل یخچال بمونه تا کاملا کرم به خورده لایه ها بره و مرطوب بشه و جذبش بشه و بعد در میاریم و برش میزنیم و میل میکنیم این بر داخل یخچال تا استراحت کنه.